پنجمین روز اسفند ماه برابر با 24 فوریه، روز بزرگداشت خواجه نصیرالدین طوسی. ابو جعفر محمد ابن محمد، معروف به خواجه نصیرالدین طوسی و ملقب به استاد البشر و محقق طوسی، در طوس به دنیا آمد. وی در ابتدا علوم عقلی و نقلی و حکمت را آموخت و در سالهای بعد ریاضیات، فقه، فلسفه، نجوم و ادبیات را فرا گرفت و در علوم روز به تبحر و استادی تمام رسید. وی چند سال پس از واقعه حمله سپاهیان چنگیزخان مغول به قلعه اسماعیلی پناه برد، اما با غلبه سپاه مغول بر اسماعیلیان به خدمت هولاکوخان مغول پیوست و با استفاده از نفوذ خود از کشتار مردم و دانشمندان و تخریب آثار فرهنگی و علمی و غارت شهرها و روستاها جلوگیری نمود. پس از فتح بغداد و سقوط عباسیان، خواجه نصیر مأموریت یافت تا رصدخانه مراغه را ترتیب دهد. او جماعتی از ریاضیدانان بزرگ را گرد آورد و کار احداث رصدخانه را آغاز کرد. خواجه نصیرالدین با این کار عالمان بزرگ زمان را که پراکنده بودند در یک مکان جمع کرد و همچنین کتابخانه عظیمی در محل رصدخانه مراغه احداث نمود. سال 1340 خورشیدی برابر با 1962 میلادی، شروع فعالیت‌های شرکت هواپیمایی ملی ایران و هما. در حدود 20 سال پیش از احداث شرکت هواپیمایی ملی ایران، گروهی از بازرگانان ایرانی نخستین شرکت هواپیمایی حامل پرچم ایران را با نام ایرانیان ایرویز تأسیس نمودند. ناوگان آن از هواپیماهای دگلاس دی سی 3 تشکیل شده بود و بعدها تعدادی هواپیمای دی سی 4 و ویسکانت نیز به این اضافه شد. چندی بعد یک شرکت هواپیمایی خصوصی دیگر به نام پرشین ایر سرویسز یا همان پاس در تهران افتتاح شد که هواپیماهایش را از شرکت سابنا اجاره کرده بود و بالاخره دو شرکت ایرانیان ایرویز و پرشین ایر سرویسز در یکدیگر ادغام شده و شرکت هواپیمایی ملی ایران یا همان هما با نام بین المللی ایران ایر را تأسیس نمودند. سال 1369 خورشیدی برابر با 1991 میلادی، حمله زمینی نیروهای آمریکایی و متحدانش به عراق. پس از اشغال نظامی کویت توسط ارتش عراق و بی‌توجهی دولت عراق به تهدیدات نظامی نیروهای غرب، قوای متحد غرب جهت بیرون راندن ارتش عراق در سحرگاه حمله خود را به این کشور آغاز کردند. این حملات در ابتدا به صورت حمله‌های هوایی گسترده به بغداد و مراکز صنعتی و نظامی عراق و پس از حدود 40 روز حملات سنگین هوایی در چند جبهه عملیات زمینی خود را علیه نیروهای عراق آغاز کردند. در نتیجه کویت در پایان چهارمین روز جنگ زمینی به تصرف نیروهای متحدین درآمد، با پیشروی نیروهای آمریکا و متحدان آن کشور در داخل خاک عراق. صدام حسین به شرایط آمریکا گردن نهاد و تمام قطعنامه‌های سازمان ملل را که متضمن انصراف از ادعاهای عراق در مورد کویت و پرداخت غرامت به آن کشور بود پذیرفت.